بخیل چیه؟ میگه هر کسی بخیلی میکنه بر خودش بخیلی میکنه، خودش دست زلال میرسه. یک آدم صاحب ماشین، صاحب خانه، صاحب مال، صاحب وظیفه شد، بگو خدا ماشاءالله مال تایید زیاد کنه، تو هم خدا مال میده. نه که بخیلی کردی که پل اگه جا میوه و این چخیلی میکنه و این چخیلی ما میمریم ایکنه نمیم این همین خیلی میکنه. میگه او اگر مرسیدس داشته باشه لکسوس میگیره، با باید ماشین قیمت میگیره. اگر در شهر خانه داشته باشه میره در سنتر میگیره، در مسکو خانه میگیره، در خوالین با چند زمین دیگه همونجا یک ویلای دیگه میکنه. یکی تا اما ادنسکر نیختی هیچ جانبه همونجا میبری میره. اول اسید میمونه. تو همون بالا اسید با در راه سپش میپره همونجا میبری تا بالا اسید. اون مرد که خدای تولد این حدیث هیچی نیست. مال او را زیاد میکنه. یک آدم سخنرانی کرد، روسی سخنرانی کرد. گفت هم خیلی آدم های هست زبید میکنن، حسد میکنن، بخیل. گفت برای خودتون زندگی کنین شما آدمین، همون مرد جمیده دویده خدا دادش، تام مخید آدمی، تام بنده خدای، تام زحمت بکش، تام کار که، تام پیش خدا بشه زوره که پروردگار چی با او را دادی مرا هم بته میتترم. گفت چی با گفت آدم؟ گفت عزت و آبروش میبری. بعد گفت هر کسی را بگو که این عرقی را به نماز خدا زده، این دیوسا، این فلانه، الله هم قناعت میشه. میگه شاید او را من بخشیده باشم، توی بدبخت تام خیلی باشی. تو چی حق داری یا بنده مرا محاکمه میکنی؟ او مرتده، او کافره، او فلانیه. امروز گروه های مخالف ایود آمدین، ما را ملای درباری میگن و ما را حکومت ما را کافر میگن و فلان و شمای خیلی. میگه خداوند هم قناعت میشه. تو چی حق داری یا بنده مرا محاکمه میکنی؟ شاید او بنده ما در مورد تکبری میوید. این کبر تکبر انسان که یک کسا تو دل که نماز میخونه باید به نماز میبینه خیلی میگه اگه هم به نماز او خریب نمیه، اگه به نماز پیش مده نشونه، به نماز چی نکنه. یکی به نماز یه عملای دوره که تو نداری. تو نماز میخونی نگه در دل دیگه سگ مردگه، خوک مردگه. این نماز نمیخونه نگه میشنوه که یک هم بغل همجا با محتاج نانو چه میره چیزی در کسش هم میبرونه میتکه میره چی که دلم سوخ میگه. میگه این الله لا ينظر الى صوركم و اموالكم. خداوند با چهره تو با مال تو نگاه میکنه، ولكن ينظر الى قلوبكم و اعمالكم. خداوند دل تا نگاه میکنه، عمل تا دل نگاه. دل چیه؟ در مورد تکبری میگه یک آدم عابد نمازخوانی که در دوره حضرت عیسی علیه السلام خیلی نمازخوان نبود. میگه اینقدر میگه سجده و چیزاش اگه با همون وقتی چون نماز میخوندن اینقدر تسبیحاش بلند بود دراز بود. میگه حضرت عیسی هر وقتی که کنار خانه هم میرفت او را زیارت میکرد. میگه برم همون عابده ببینیم، عابد نمازگزار. میگه همین خیامت که رو پروش میگه یه عرقی همین الفتی بود. میگه یکی دید حضرت عیسی را شوره گفت ای خدا جان، گفت مرا همین راه بگردان، گفت مرا همین رنگ همون نمازخوان که عیسی خانه من بیا. من حضرت عیسی را گفت همین ای پروردگار تو بزرگی، گفت مرا همین راه گفت دور که گفت ای خدا من فردا میخوام در همین دنیا قطعی حضرت عیسی بشیم و آخرت هم در جنت قطعی حضرت عیسی بشیم. ای قومی حضرت عیسی بود. میگه همینطور سلام کنی اومد که پیش حضرت عیسی که این نمازخوان هم تا نگاه کرد و گفت ای خدا این پیانیسکه را دفع کرد پیش من، این را دور بگردان. خدا مرا که حشر نکه قطعی روزی قیامت. میگه ای عمر هر چه سلام کرد حضرت عیسی را دستش مچه کرد دیگه چاپ گرفت و حضرت دعوت ما هم رنگ همیشه ماشین تمام خانه من بیای. گفت فهمیده؟ میگه وحی اومد پیش حضرت عیسی، گفت دعای هر چه قبول کرد. گفت چی؟ گفت این بنده خدایی که همین عرقل بود توبه کرد اومد گفت که مرا قطعی عیسی حشر که روزی قیامت همین قطعی میخیزن. این بنده گفت که مرا قطعی هم پیانیسکه حشر نکه این را دوزخ میبرم این را که چی میبرم. تکبر اینقدر. میگه لا يدخل جنة من كان في قلبی مثقال ذره من الكبر او کما قال داخل جنت نمیشه کسی که در قلبش اندازه یک مثقال گندم و یک مثقال مای داغوری کبر ذره کبر داشته باشه. وای بر حال یک آدمی تکبر. پرنده رفتن چرا توی بلند میپری و نمیغلطی؟ گفت آخه ما چند بلند بریم سرمون خمه. گفت الله میگه شما انسان ها گفت دوستون پولا میانین خیلی فکر تا نمیتونی چیخ میره و گفت دیگه گفت نه پیش میبینی نه قفوره وقت میبینی که زدین.
در روی زمین میرین گفت سراتو نگفت بلند میگیرین، یعنی سجده نمیکنین، نگاه نمیکنین. گفت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که خداوند همه بنده را میبخشه، یعنی تکبر را نمیبخشه. تکبر بسیار چیزی بزیبای، کبر و کینه را دور کنین. این تکبر کیه؟ یکم استادش، یکم شخصی که در روی زمین تکبری کرد کی کرد؟ شیطان لعین، ابلیس کرد که رجیم شد. سه تا لقب گرفت: دیوس، رجیم، ابلیس. لعین لعنت شده، درانده شده، ابلیس دیوس لقب شد. چرا؟ تمامی ملائکه را آیت که وقتی که ملائکه را گفت اسجدوا فسجدوا الا ابلیس، سجده کنیم به همین حضرت آدم، فسجدوا الا ابلیس، همه سجده کردن مگر سجده نکرد. چی با سجده نکرد؟ و ابا و استکبر و کان من الکافرین، استکبار ایبا کرد. گفت ای کیه ای آتش شده؟ گفت ای خاک شده، من آتش شدم. ما کیه ای ایرا؟ گفت ایرا من سجده میکنم. همین کی برشقتی میگه ای رانده شد، کبر کرد، ایبا کرد. ایبا یعنی خچه بلند گرفت. بعضی ها میگه که مرا خطیو نشنم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدن که جنتیو کیان؟ و اکثر جنتیو که سودالله آدمایی که آدمای مرد. گفت دوزخچی را در دوزخ فقط گفت کبر و تکبر را دیدم، گفت که خچه بلند گرفتن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اینقدر اخلاق داشت، میگه همین خیلی وقتی نبرد جمع شدن لشکر خطی در بالای میگه شتر شد نبرد که غزوه جهاد رفته سبدن مقابل مشرکین کافر جنگ را. میگه همین تا ایستاد گفت فقط حرکت میکنه که میگه یک دهاتی عربی قشلاقی میگه گفت وانه چی اومد میگه بندشت را خبید. گفت یا محمد، گفت من یک سوال دارم، اول سوال مرا جواب ده بعد برد. اخلاق رسول الله را ببینید که همه تیار شده، همه در اسبا، حضرت شیر خدا، حضرت علی خالد ابن ولید، حضرت عمر ابن خطاب، هر یه سرلشکر ایستادگی. رسول خدا همین تکر گفت خاف کنید. گفت چی میگوی؟ گفت مرا یک فعل یاد بده که به خدا نزدیک شم جنت برم. گفت اکاو دو داری که یتیم مسکین نام بده نمازو تا بخون. گفت مخرب خدا شدن بخوای به خدا نزدیک در سجده نزدیک میشه، سجده کردی خدا را دعا کن. گوه مردم گو رسول خدا این مرده که بینین اخلاص و محبت چه و شجاع و دلیمی شه که نمیگه که تو یه جا رفته سه چه محبت اسلام بی خبید. گفت تو مرا مسئله را بگو که من گفت ما بخیلی آدم چه بگیم این ساده این بیعقله این چه این که رسول الله تعلیم داد. گفت مردم اگر همین مرده راست بگه گفت همین فعل انجام تا جنتیه. گفت